در این جلسه آموزش ترسیم پروفیل تاپ ریل رو داریم، پس تا انتها ویدیو رو حتما ببینید. سلام، من الهام کیانی هستم با کانال یوتیوب الهام آریکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب الهام آریکن لایف رو هنوز سابسکرایب نکردی، بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تو اکتیو کن که هیچ آموزشی رو از دست ندید. امروز میخوایم با همدیگه یه پروفیل برای تاپ ریل ترسیم کنیم و در نرده ازش استفاده کنیم. بریم وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. یه پروژه جدید باز کردم، یونیت ستاپ رو تنظیم میکنیم. لنگث رو میذاریم روی میترز، rounding to decimal places و unit symbol رو میذاریم روی M و اوکی میکنیم. وارد 3D میشم. ریلینگ رو میزنم، پریویو رو اکتیو میکنم و ریلینگ سیستم ترسیم میکنم. این از نردم. بچه وقتی وارد ادیت تایپش میشیم و به قسمت تاپ ریل میریم و تایپ تاپ ریل رو میزنیم و وارد تنظیمات تاپ ریل میشیم، یک سری پروفیل همونطور که گفته بودم در اینجا رویت به صورت پیش‌فرض در اختیار شما قرار داده و شما میتونید ازشون استفاده کنید. همچنین شما میتونید فامیلی مورد نظرتون رو بسازید، پروفیل مورد نظر برای ریلتون رو بسازید. اوکی، این رو کنسل میکنم و برای ساختن تاپ ریل میریم تمپلیت مورد نظرمون رو انتخاب میکنیم. نیو رو میزنیم، فامیلی رو میزنیم و از این تمپلیت های موجود باید تمپلیت مربوط به ریل رو پیدا کنیم، پروفایل ریل. پس باید بریم پروفیل ترسیم کنیم. پروفایل رو پیدا میکنیم و پروفایل ریل رو میزنیم. تاپ ریل جزء ریل ها هست. برای ترسیم تاپ ریل و ریل از یک تمپلیت استفاده میکنیم، همین پروفایل ریل. اوپن رو میزنیم. رف لول فامیلیمون باز شد. در محیط جدید قرار گرفتیم. یونیت ستاپ رو تنظیم میکنیم. یو ان رو میزنیم. لنگث رو میذاریم روی میترز، راوندینگ تو دسیمال پلیسز و یونیت سیمبل رو میذاریم رو ام. اوکی و اوکی. صفحه‌ای که باز شده صفحه پلانمون هست، یعنی میتونیم مقطع رو در این صفحه ترسیم کنیم و تنها دسترسی در فامیلی های دو بعدی یه دونه ویوه که اونم ویو مقطعه. در فامیلی های چند بعدی به چند تا ویو شما دسترسی دارید و میتونید از ویوهای مختلف شکلی که ترسیم میکنید ببینید، ولی انوتیشن ها فقط یه ویوه، اونم ویو مقطعه که شما میتونید مقطعتون رو در اونجا ترسیم کنیم. لاین رو میزنیم. بر فرض مثال یه دونه سیرکل برمیداریم، ما میخوایم به صورت دایره‌ای باشه. شما هر شکلی میتونید به این بدید، یا اصلا میتونید شکلتون رو به صورت پالیگان بزنید، 6 ضلعی بذارید، یا مربع، مستطیل و هر شکلی که مد نظر دارید. روی دایره میزنم و از تقاطع بین دو تا رف پلین دایره رو ترسیم میکنم. خب 5 سانت اوکیه. اگزیت میزنم، از حالت ترسیم خارج بشم. حالا وارد تب کرییت میشم و از دیمنشن استفاده میکنم و قطر دایره رو اندازه میزنم. فقط کافیه بچه ها روی، ببینید وقتی وارد کرییت میشیم دیامیتر رو بزنید، روی دایره کلیک کنید و خارج دایره کلیک کنید تا اینکه قطر رو بهتون بده. چند بار اگزیت میزنم از حالت دیمنشن خارج بشه. اسکیل رو کم میکنم تا بتونیم هم دایره رو داشته باشیم هم اندازه رو. اوکی. حالا میخوام پروفیل تاپ ریلم رو به صورت پارامتریک کنم. انتخابش میکنم و در اینجا کرییت پارامیتر رو میزنم و بهش دیاگونال
رو نسبت میدم. روی حالت تایپ میذارم، میگم در دسته‌بندی دیمنشن باشه. شما بر روی دسته‌بندی جنرال یا آدرز هم میتونید بذارید، چون دیمنشن میذارم در دسته‌بندی دیمنشن باشه. اوکی میکنم. میبینید که پارامتر قطر دایره یا قطر پروفیل تاپ ریلمون به صورت پارامتریک در آمد. برای تغییر این کافیه که برید از تب پراپرتیز وارد فامیلی تایپ بشید و از اینجا دایگونال رو تغییر بدید و روی هر عددی که میخوایم بذارید. مثلا میذاریم روی 5 سانت. اوکی. کافیه که کنترل اس رو بزنیم و آپشن رو بذاریم روی 1. اوکی کنیم و بر روی فایل مورد نظرمون سیوش کنیم. و من میام اینجا در قسمت سشن برای خودم سیوش میکنم. حالا این فامیلی رو لود میکنیم داخل پروژه. لود into the project رو میزنید و وارد 3D میشیم. اجازه بدید بذارم روی ریالستیک. حالا کافیه از اینجا یا وارد یا کل نرده رو انتخاب کنید، از edit type برید تاپ ریل و یا اینکه تاپ ریل رو به کمک تب انتخاب کنید و وارد تنظیمات تاپ ریل بشید به صورت مستقیم. در اینجا میتونید برای تاپ ریلتون پروفیل جدید انتخاب کنید. پس پروفایل رو باز میکنیم، پروفایلی که تولید کردیم رو پیدا میکنیم. اسم فامیلی 1 سیو شد. بهتر که بهش اسم بدید که با اسم مشخصی سیو بشه و به راحتی بتونید پیداش کنید. بچه ها شما میتونید متریالش رو عوض کنید. اینجا بهش متریال بدید. مثلا متریال آلومینیوم بدیم. میتونیم بهش اکستنشن بدیم. بذارین یه بار اپلای کنم. ببینیم پروفیلمون عوض شد، تغییر کرد. میتونیم بهش اکستنشن بدیم. بگیم که با لنگس 10 سانت روی پست اکستنشن داشته باش، هم اند هم استارت. اپلای. اوکی. این هم از تاپ ریل ما. و اگر دیدیم مجدد نیاز داریم که قطرش رو تغییر بدیم، این فامیلی رو میبندم. در اینجا گفتم به فامیلی ها دسترسی داریم. ببخشید. فامیلی رو باز میکنم، از اینجا سرچ میکنم و پروفایل رو پیدا میکنم. پی رو سرچ میکنم، پی و این هم پروفایلز. این فامیلی که ساختیم در اینجا وجود داره. یه رایت کلیک کنیم، ما میتونیم تغییرات لازم رو در edit type بهش بدیم. الان دایگونالمون روی نیمه، میتونیم بذاریم یه عدد بزرگ میذارم که تغییر رو حس کنیم. میبینید به راحتی اندازه رو تغییر دادیم. دوستان این هم یک آموزش ساده ولی بسیار کاربردی در طراحی ریلینگ سیستم فامیلی که شما میتونید به راحتی خودتون هر پروفیلی که مد نظر دارید برای تاپ ریلتون بسازید و در پروژه هاتون ازش استفاده کنین. اگر سوالی داشتین حتما کامنت کنین، پاسخگو هستم. این ویدیو رو برای دوستان مهندستون شیر کنین. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.